ببین افتاده صافش کنم؟ شفومانه تو که حاضر نیست نه؟ شفومانه آره یه روزش 5 روز منوش خیلی باله خیلی منوش زیاد، یعنی من هیچ جا ندیدم انقدر منو متنوع باشه. آدم نمیدونه کدوم انتخاب کنه. تو چی میخوری؟ من همیشه دارچین میخورم.
ولی به این 2-3 نفر مشکوک هست. ولی 2-3 نفری مشکوک هست. جاک رنگ لباس هم باهاش یکیه. فکر داداش نه گشاد نیست. از من داره یقه آستین اسم میدونم اصلا صورت تخفیف 5 تومن 10 تومن یعنی هی بخری کرایه گرونی همونی رو همون یه قیمت نگردن خودش خیلی بهتره. تو پادری یحیی پادری چقدر بوده؟ 200 400 کمتر. بابا یه 10,000 تومان مدل چند رنگ هم داره تومنه یا 5 تومنه همون درست پشترتو ببین. این؟ نه
این سری اومده بود بغل من فرداش جش زدم. یکی هست اینجا یه دونه دست نداره. این خیلی مظلومه. بزنم اسم میگیری؟ سلام چطوری؟ خوبی؟